فضل الله متعال دشمن زیر آتش قرار گرفته، جزرهای فرار تسلیمی دیگر چاره نداره. انشاءالله تلفات زیادی در پیدا. واقعا هموطنان عزیز به دعای شما ضرورت است. فقط دعایتان مکار است. دیگه پریان طالبا هم زیر آتش قرار گرفته. انشاءالله شما بچه های منشیر موفق هستند. انشاءالله پیروزی از آن ماست. فعلا ساعت از 12:30